سلام، آزاد هستم در استودیوی هورفر. توی این آموزش قصد داریم نحوه حذف بکگراند از عکس رو بهتون توضیح بدیم. برای این کار از کویک سلکشن استفاده میکنیم یا دکمه W رو میزنیم که انتخاب بشه و شروع میکنیم کاراکترمون رو سلکت کردن. و وقتی سلکت تموم شد، از این قسمت گزینه سلکت اند ماسک رو میزنیم و یه پنجره دیگه باز میشه. از این قسمت ترانسپرنسی لایه رو مشخص میکنیم. من حدود 90 میذارم تا لبه های کاراکترم زیاد شارپ نشه و از قسمت اوتپوت نیو لایر رو انتخاب میکنم و اوکی رو میزنم. الان بکگراند حذف شده و بکگراند اصلی رو هم داریم برای وقتی که احتیاج داشتیم. خیلی ممنون از همراهیتون و خدا نگهدار.